اونایی که ادعای عشق میکنن ترست کو؟ ترست کو؟ ترس تو این حیات شما چیه؟ بگید ببخشید. از چی آدم میترسه؟ از دست دادن منافع، از پایان یافتن عمر، از عذاب الهی. باریکالله، خوبه، داری رشد میکنی ماشاءالله. یه نفر اومده بود رنگش پریده بود پیش امیرالمومنین، اون فکر کرد خلاص عارف شده دیگه. آقا فرمود چرا رنگت پریده؟ گفت آقا از خوف خدا. فرمود گناه نکن نترس، خدا که ترس نداره. زد تو برجکش، عرفانش به هم ریخت. برای چی داری میترسی؟ از خدا میترسی. از چی میترسی؟ از عذاب الهی. خب گناه نکن نترس، خدا که ظلم نمیکنه که. ولی امیرالمومنین میفرماد تو اون مرتبه بالا از حیات که اون حیات حقیقیه، ترس مؤمنین از اینه که نتونن محبت خدا رو جبران کنن. ترسشون اینه نتونن به اقتضای عشقش رفتار کنن. فرمود مؤمن جز با خوف زندگی نمیکنه. چرا؟ چون والذین آمنو اشد حبا لله. هر کی مؤمن بشه شدیدترین محبت رو پیدا میکنه. تا از آن میگفتن امیرالمؤمنین رنگش میپرید. آخر سر پرسیدن ازشون آقا چرا شما اینجوری میشی؟ آخه از آن گفتن میره آدم نمازشو میخونه دیگه. چرا اینجوری میشید شما؟ آقا شما توی جنگی تکون نخوردی. از آن میگن اینجوری میشه، رنگ شما میپره رسما. بعد چند رنگ میشه. آقا فرمود که موقع پاسخ دادن به اون آقایی است که این امانت بزرگ رو به ما داده. خدا میدونه به من چه لطفی کرده، چه امانتی رو به من داده. این امانت انسان بودن. من میخوام این محبتش رو جواب بدم. میترسم خوب جواب نداده باشم. تو عالم عشق. اونایی که ادعای عشق میکنن ترست کو؟ ترست کو؟ هنوز مزه عشق نچشیدی، ادعا نکن. و الا عاشق‌تر از همه امیرالمؤمنین. عاشق‌تر از همه به خدا خود حسین. دیدی چی کار میکنه؟ البته وقتی خوفشون رو میارن این عاشقا وسط، بازم از جهنم حرف میزنن، ولی خودشون بهتون گفتن این جهنم ما چیه. جهنم ما جهنم فراغه، نه جهنم آتیش. تو دعای کمیل فرمود منتها اگر مدام فراغ نمیکنه میگه بی‌ادبیه. من از جهنم صحبت میکنم ولی شما خود منظور منو که میفهمی. تو دعای کمیل یه دفعه صدا میزنه آخرش یه جمله مسئله رو حل میکنه. که حالا گیرم عذاب رو تحمل کنم، فراغ تو رو چجوری تحمل کنم؟ گیرم عذاب رو تحمل، میگه اون عذاب رو کسی میتونه تحمل کنه؟ یعنی تو بفهم آقا میفرماید عذاب یعنی چی؟ جهنم ما جهنم فراغه. خدایا خوف از این که نتونیم محبت تو رو پاسخ بدیم در دل ما روزافزون بگردان، به حدی که از این خوف رنگ از رخسار ما بپره، به حدی که این خوف ما رو سحرها برای عبادت بیدار کنه.